Hey guys, how are you doing? Hope you are doing great and welcome to session 42 of 504 absolutely essential words in English with us, learn and enjoy. سلام همگی. امیدوارم حالتون خوب باشه. به درس 42 و درس آخر از مجموعه درس‌های 504 واژه کاملا ضروری در زبان انگلیسی با learn and enjoy با من سحر خوش اومدید. بالاخره به پایان کتاب رسیدیم. راه طولانی رو با من اومدید و امیدوارم که از درس ها استفاده کرده باشید. حتما ویدیوی درس آخر رو هم تا انتها تماشا کنید. ولی فراموش نکنید اگر هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردید حتما دکمه سابسکرایب رو بزنید. زنگوله کنارش رو هم بزنید تا از آخرین ویدیوهای ما به محض آپلود شدن مطلع بشید. So, let's get started. Word number 1, maintain, maintain, maintain. The stress is on the second syllable on T. Means keep, keep up, carry on, uphold, support, declare to be true. As you can see, this word has a lot of different meanings and all of which are verbs. خب کلمه maintain همونطور که میبینید در تمام معنیهاش فعل هست. معنیهای مختلفی داره اما به معنی نگه داشتن، ادامه دادن، ترویج کردن، حمایت و پشتیبانی کردن و در معنی آخر حقیقتی رو اعلام کردن به کار میره. Example A. Angelo maintained his hold on the jagged rock though his fingers were becoming numb. Angelo maintained his hold on the jagged rock though his fingers were becoming numb. یعنی آنجلو صخره ناهموار رو محکم نگه داشت با اینکه انگشتانش بی‌حس شده بود. Example B. The judge maintained his opinion that the verdict was fair. خب کلمه verdict رو که قبلا داشتیم به معنی رأی بود، یعنی قاضی بر این باور بود که رأی عادلانه است. Maintained his opinion یعنی عقیده خودش رو حفظ کرد، نظرش رو تغییر نداد. Example C. The pauper was unable to maintain his family without the help of charity. یعنی فرد بیچاره قادر نبود از خانوادهش بدون کمک خیریه حمایت کند. Word number 2, snub, snub, snub. Means treat coldly, scornfully or with contempt or cold treatment. As you can see, a snub can be used both as a verb and a noun. کلمه snub هم میتونه فعل باشه هم اسم باشه. در مفهوم فعل یعنی سرد یا تمسخرآمیز یا با تمسخر با کسی رفتار کردن و در مفهوم ناونش به معنی همون رفتار سرد، بی‌توجهی کردن، کم محلی کردن هم هست. Example A. Daryl later apologized to Sally for snubbing her at a dance. یعنی داریل بعداً از سالی به خاطر بی‌توجهی به او در رقص معذرت خواهی کرد. یا به خاطر کم محلی به او در رقص معذرت خواهی کرد. Example B. Sandra was tormented by the thought that she might be snubbed by her classmates. یعنی ساندرا از فکر اینکه ممکن است مورد تمسخر همکلاسی‌هایش قرار بگیرد رنج می‌برد. Example C. I considered it a rude snub when I was not invited to the party. یعنی وقتی که به مهمونی دعوت نشدم اون رو به عنوان رفتار توهین‌آمیزی تلقی کردم یا دعوت نشدنم به مهمونی رو رفتار توهین‌آمیزی تلقی کردم. Word number 3. Endure, endure, endure. The stress is on D. Means last, keep on, undergo, bear or stand. Endure is a verb به معنی دوام آوردن، ادامه داشتن،
تحمل کردن و ایستادگی کردن هست. همه معنی ها رو داره. Example A. How can you endure such disrespect? یعنی چطور میتونی چنین بی احترامی رو تحمل کنی؟ Example B. The valiant officer endured serious burns on September 11th. افسر شجاع سوختگی های شدیدی رو در 11 سپتامبر متحمل شده بود. Example C. Dr. Hardy was confident he could endure the hardships of space travel. یعنی دکتر هاردی مطمئن بود که میتواند سختی های سفر فضایی رو تحمل کند. Word number 4. Wrath. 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 As you can see, in this word, W is not pronounced. Wrath means very great anger or rage. This word is a noun. خب کلمه wrath یک اسم هست. W اول تلفظ نمیشه، به معنی خشم بسیار زیاد، غضب، عصبانیت خیلی شدید. Example A. Anticipating father's wrath, we tried to give him the news slowly. یعنی چون anticipate به معنی پیش بینی کردن، چون خشم پدر رو پیش بینی می‌کردیم، تلاش کردیم که خبر رو به آرومی به او بدهیم. Example B. There is no rage like the wrath of an angry bear. یعنی هیچ خشمی مثل خشم یک خرس عصبانی نیست. Example C. After Ernie's wrath subsided, we were able to tell him what happened. subside رو قبلا داشتیم به معنی کم شدن، فروکش کردن. یعنی بعد از اینکه عصبانیت یا خشم ارنی فروکش کرد، ما تونستیم به او بگیم که چه اتفاقی افتاده است. Word number 5. Expose. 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 As you can see, the stress is on s sound. We don't have any s here, but expose, the stress is on s. Means lay open, uncover, leave unprotected, or show openly. خب expose به معنی بازگذاشتن، نپوشاندن چیزی، بی‌حفاظ گذاشتن یا علنا نشون دادن. در واقع به معنی علنی و واضح چیزی رو نشون دادن و در معرض دید قرار دادن. Example A. Soldiers in an open field are exposed to the enemy's gunfire. یعنی سربازان در یک میدان باز در معرض آتش تفنگ‌های دشمن قرار دارند یا آتش گلوله‌های دشمن قرار دارند. Example B. Foolish actions expose a person to the sneers of others. خب foolish به معنی احمقانه، یعنی کارهای احمقانه انسان را در معرض تمسخر و ریشخند دیگران قرار می‌دهد. Example C. The article exposed the vital document as a forgery. خب vital رو قبلا داشتیم به معنی مهم، حیاتی. document هم که سند و مدرک بود. یعنی مقاله فاش کرد که سند حیاتی جعلی است. forgery به معنی جعل. Word number 6. Legend. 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 Story coming from the past which many people have believed. Or what is written on a coin or below a picture. خب دو تا معنی مختلف داره legend. معنی اول داستانیه که از گذشته میاد، از گذشته نشأت میگیره و مردم زیادی اون رو باور کردن. در واقع معنی افسانه میده. در معنی دوم what is written on a coin، اون نوشته های روی سکه ها یا نوشته که زیر یک تصویر هست رو بهش میگن legend. Example A. Stories about King Arthur and his knights are popular legends. داستان‌هایی درباره شاه آرتور و شوالیه‌هایش افسانه‌های بسیار محبوبی هستند یا پرطرفداری هستند. Example B. Legend has exaggerated the size of Paul Bunyan. یعنی افسانه‌ها در مورد اندازه یا جثه پل بانیان اغراق کردند. Example C.
The legend on the rare coin was scarcely legible. scarcely میشه چیزی که کمیابه، به طور کمیاب، اما در بعضی جمله ها اگر که قبل از صفتی قرار بگیره این قید به معنی زیاد و به شدت معنی میده یا به معنی به سختی هم میده. legible رو هم قبلا داشتیم به معنی خوانا، قابل خواندن. خب معنی جمله این هست، یعنی نوشته روی سکه قدیمی به سختی خوانا بود یا به سختی قابل خواندن بود. این هم از کلمه شماره 6. Word number 7. Ponder. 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 The stress is at the beginning. Means consider carefully. یعنی با دقت چیزی رو بررسی کردن، با دقت فکر کردن، تأمل کردن. Example A. Not wishing to act hastily, the governor pondered the problem for days. Governor به معنی فرماندار، یعنی فرماندار که نمیخواست شتاب زده عمل کند، روزها روی این مسئله فکر کرد. Example B. After pondering the question, the board decided to grant the parole. After pondering the question, the board decided to grant the parole. board به معنی هیئت مدیره، یعنی هیئت مدیره بعد از تأمل در مورد مسئله تصمیم گرفت عفو مشروط را اعطا کند. grant به معنی اعطا کردن بود و parole رو هم که قبلا خونده بودیم به معنی عفو مشروط. Example C. The villagers faced with a famine pondered their next move. villagers به معنی روستاییان، روستاییان که با قحطی مواجه بودن. famine هم قحطی است هم خشکسالی در کنار هم. روستاییان که با قحطی و خشکسالی مواجه بودند در مورد اقدام بعدیشان به دقت فکر کردند. Word number 8. Resign. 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 The stress is on the second syllable, on S, and S in this word is pronounced Z. Resign means give up, yield, submit. خب resign یعنی از چیزی دست برداشتن، دست کشیدن، تسلیم شدن یا تسلیم کردن. معنی استعفا دادن هم داره این کلمه. Example A. Vito resigned his position as editor of the school paper. خب school paper اینجا معنی کاغذ نداره بلکه به معنی نشریه هست. یعنی ویتو از مقام ویراستاری نشریه مدرسه استعفا داد. Example B. Upon hearing the news of the defeat, the football coach promptly resigned. Upon hearing یعنی با شنیدن اخبار شکست، مربی فوتبال بلافاصله استعفا داد. Example C. Upon examining the injury, the chiropractor told Jim he had better resign himself to a week in bed. یعنی با معاینه آسیب ها یا با معاینه جراحت ها، کایروپرکتر که قبلا داشتیم این کلمه رو که نوعی پزشک هست، کایروپرکتر به جیم گفت بهتر است 1 هفته به استراحت در رخت خواب تن در دهد، تسلیم بشه، همون تن در دادن اینجا. Word number 9. Drastic. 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 The stress is at the beginning, means acting with force or violence. یعنی با قدرت یا خشونت عمل کردن. Example A. The police took drastic measures to end the crime wave. پلیس اقدامات شدیدی رو برای پایان بخشیدن به موج جنایت انجام داد. خب پس میبینید اینجا معنی شدید میده. در واقع drastic یک adjective هست. Example B. The most drastic changes in centuries have taken place during our lifetime. خب drastic changes تغییرات شدید یعنی شدیدترین تغییرات در طی قرنها
در دوران زندگی ما اتفاق افتاده، یک واقعیت خیلی تأسف‌بار هست. And the last example of word number 9. In the interests of justice, drastic action must be taken. یعنی جهت برقراری عدالت یا برای برقراری عدالت اقدامات شدیدی باید اتخاذ شود. همونطور که میبینید ما drastic action داریم که اقدامات شدید معنی کردیم. measures رو هم در این مثال ها به معنی اقدامات معنی کردیم. بریم با هم کلمه شماره 10 رو بخونیم. Word number 10. Wharf. Wharf. Wharf is a platform built on the shore or out from the shore beside which ships can load or unload. خب تعریفش یکم طولانی هست. پلتفرم یعنی سکو. سکویی که روی ساحل یا بیرون از اون ساخته میشه که در کنار اون کشتی ها میتونن بارگیری کنن یا بارشون رو تخلیه کنن. در واقع wharf اسکله یا در واقع بخش بارانداز اسکله معنی میشه. Example A. We watched the exhausted laborers unloading the cargo on the wharf. cargo به معنی بار هست. laborers means workers، کارگران، و exhausted هم قبلا داشتیم very very tired. یعنی ما kارگران خسته را هنگام تخلیه محموله ها در بارانداز تماشا می‌کردیم. Example B. The lawyer insisted that his client was never seen near the wharf where the crime had taken place. یعنی وکیل اصرار داشت که موکلش، client به معنی مشتری بود، برای وکیل ها میگیم موکل. وکیل اصرار داشت که موکلش هرگز در نزدیکی اسکله‌ای که جنایت در آن اتفاق افتاده بود دیده نشده است. Example C. Waiting at the wharf for the supply ships to unload was a starving multitude of people. خب این جمله کم ساختارش عجیب غریب هست. Starving multitude of people در واقع فاعل جمله‌مون هست، ولی اینجا اومده اون حالتشون رو اول بیان کرد. در واقع باید اینطور میگفت که a starving multitude of people were waiting at the wharf for the supply ship to unload. به این شکل ما جمله رو ترجمه میکنیم. یعنی تعداد زیادی از افراد گرسنه در اسکله منتظر تخلیه بار کشتی های مواد غذایی بودند. Word number 11. Amend. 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 The stress is on the second syllable, on M. Amend means change for the better, correct or change. Amend is a verb به معنی اصلاح کردن، تغییر برای بهبود. در واقع همون اصلاح کردن و تغییر دادن ما معنیش میکنیم. Example A. It is time you amended your ways. یعنی وقت اون رسیده که رفتاراتو اصلاح کنی. ways اینجا به معنی راه و روش معنی نمی کنیم، به معنی رفتار در نظر میگیریم در این جمله. Example B. Each time they amended the plan, they made it worse. یعنی هر بار که آنها طرح رو اصلاح کردن یا تغییر دادن، اون رو بدتر کردند. Example C. Rather than amend the club's constitution again, let us discard it and start afresh. Afresh از کلمه fresh میاد، یعنی تازه. Start afresh یعنی شروعی دوباره، شروعی نو. Rather than means instead of. یعنی به جای اصلاح مجدد اساسنامه باشگاه، constitution به معنی اساسنامه هست. به جای اصلاح مجدد اساسنامه باشگاه بهتر است آن را دور بیاندازیم و از نو شروع کنیم، شروعی دوباره داشته باشیم. And the last word, the 504th word of the book. Ballot. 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 The stress is at the beginning. Means piece of paper used in voting. The whole number of votes cast. The method of secret voting
or to vote or decide by using ballots. خب as you can see ballot can be both noun and verb. کلمه ballot هم اسم هم فعل هست. در مفهوم اسم یعنی کاغذی که توش رأی میدیم، کاغذی که تو رأیگیری ازش استفاده میشه. معنی دیگرش تعداد کل آرای شمرده شده. معنی بعدی روش رأیگیری مخفیانه که بقیه متوجه رأی ما نمیشن. و آخرین معنی که ورب هست یعنی با استفاده از رأی تصمیم گیری کردن. Example A. Clyde, confident of victory, dropped his ballot into the box. کلاید که از پیروزیش مطمئن بود برگه رأی را داخل صندوق انداخت. Example B. After we counted the ballots a second time, Leo's victory was confirmed. یعنی بعد از اینکه برگه های رأی رو برای بار دوم شمردیم، پیروزی لئو تایید شد. And the last example. To avoid embarrassing the candidates, we ballot instead of showing hands. یعنی برای پرهیز از خجالت زده کردن نامزدها به جای بلند کردن دست یا به جای نشان دادن دست رأی میدیم، رأی مخفی میدیم. این هم از 504مین کلمه و در واقع رسیدیم به پایان کتاب 504 واژه و اما همچنان بخش word in use این درس مونده که کلمات جدید این درس رو هم در متن ببینیم. با من همراه باشید. The title of today's reading is A Time for Decision. Carl Brown walked wearily from the bus stop, his thoughts preoccupied with the day's events. He had become accustomed to receiving the blame for his colleagues' mistakes. He could remain complacent when less deserving workers were promoted ahead of him. He could even maintain an air of indifference when the young man he had trained now snubbed him. What he could not endure was the ridicule of his fellow employees. His wrath flamed at the thought that his secret had been exposed. The legend of his honesty had died. Carl Brown pondered his next move. Should he resign or take even more drastic measures? His steps led past the wharf where the ships were unloading their cargoes of fruit. He looked into the dark waters and took a deep breath. No, this was not a sin that could be erased. He heaved a sigh and determined to amend his ways. Never again would he sign his ballot Carl Smith. خب متن ریدینگ رو هم با هم خوندیم و در بخش پایانی مطابق معمول حتما تمرین های درس آخر رو با استفاده از کلماتی که یاد گرفتید کامل کنید. خب دوستان عزیزم، درس آخرمون هم به پایان رسید و با هم در طی این جلسات 504 واژه ضروری زبان انگلیسی رو یاد گرفتیم. اگر که در طول این درس ها با من همراه بوده باشید، در پایان این کتاب شما به اندازه یک فردی که یا یک حالا دانش آموز دبیرستانی که در کشورهای انگلیسی زبان درس خونده لغت یاد گرفتید و دامنه لغاتتون به این اندازه وسیع شده. من چند تا نکته رو میخوام در پایان درس براتون بگم. یکی این که حل تمرین‌های این درس رو چون خب درس‌ها به پایان رسیده در پایان همین درس میتونید ببینید. نکته دوم این که اگر که این کتاب رو با لینکی که ما براتون گذاشتیم در کانال تلگراممون هم هست دانلود کرده باشید یا خریده باشید، در پایان کتاب یه بخشی هست به نام پانوراما ورد و کلماتی که ما خوندیم در درس‌های مختلف
اومده به شکل کاربردی مثال‌هایی از این کلمات براتون آورده که این مثال‌ها در روزنامه‌ها، مجلات، برنامه‌های تلویزیونی، سخنرانی‌ها یا کتاب‌ها آورده شده و شما میتونید برای دیدن مثال‌ها و کاربردهای بهتر و در واقع واقعیت و کاربردی این بخش رو هم مطالعه کنید و مثال‌های بیشتری رو یاد بگیرید. از اینکه در طی این 42 جلسه با ما همراه بودید ازتون ممنونم. فراموش نکنید ما رو در شبکه‌های اجتماعی دیگه هم دنبال کنید. کانال ما رو به دوستاتون معرفی کنید. 504 واژه تمام شد ولی براتون بخش‌های دیگه و آموزش‌های دیگه خواهیم داشت. پس حتما ما رو همراهی کنید. Till next session, take good care of you and goodbye.